نیست. تصور کن یه مرد و با چشمای خیس. نمیخوام نباید تو شعرم به تو جسارت کنم، نباید حس عشق و تعبیر به اسارت کنم. شکسته میرم امشب بانو خدا نگهدارت، اگرچه میشکنه اون دل سبز و سپیدار. واسه من که پنجره یا آرزوی مبهم بود، ولی تو پنجره باش و تموم دیوارت. ببخش منو اگه بوی زخم چرکینم و زجه های کبودم میشه موجب آزارت. دیگه صدای گریه بی وقتم نمیشکنه، سکوت سرد و پر از انبساط افکارت. خیلی انتظار کشیدم که شاید بیای باز برای بدرقم با اون لباس گلدارت، و دل خوشم کنی با یه دروغ مصلحتی که میشه شاید بازم بیام برای دیدارت. ولی چه فایده که خوابت عجیب سنگین بود، صدای خاطره هامون که نکرد بیدارت. میگن روزه گرفتی و دیگه غزل نمی نوشی، بمونه این آخرین غزلم واسه افطار. شکسته میرم و خاطرات سبز تو رو به یادگار میبرم امشب خدا نگهدارت. به یادگار میبرم امشب خدا نگهدارت. بی سر و سامون رفیق بغض جاده، بی همه چیز شد بجونی عشق ساده. هرچی لب تو دنیاست مجیز تو رو میگن، تو که بی لب زاده شده بودی ستمگر. هرچی دست تو حسرت دامن توه، تو آخرین جوابی واسه یه خواست بی ثمر. تعبیر یه خوابی که تو ذهنی خسته است، اون آخرین در نجاتی که همیشه بسته است. تو یه تکرار خسته ای که فقط یک باره، وحدت اون دردایی هستی که بی شمار. من تو اسم تو تجزیه شدم بانو، تجربه کن منو توی مرگی دوباره. شعری که خونه تو حسرتت لخته میشه، آخرین وارث نسل عشق اخته میشه. منو تو این هجرت غمگینم بدرقه کن، تموم واژه ها رو تو ذهنت دغدغه کن. بذار تکثیر نگاه تو بشم بانو، اسم حقیرم رو زبونت لقلقه کن. واسه کسی که خراب عمری زیر آواره، آخرین جمله همین خدا نگهدار. آخرین جمله همین خدا نگهدار.